موضوعی که من میخوام امروز در موردش صحبت بکنم هیچ ربطی به سانسور نداره، چون نمیخوام این بحث رو سانسور کنم، میخوام از اون حرف بزنم. چه کسی تصمیم میگیره که حرفی، ایده‌ای، صحبتی گفته بشه، چقدر گفته بشه، چرا و چگونه گفته بشه و چه کسی یا چه کسانی در این جریان قرار میگیرن و مجبور هستن و یا تصمیم میگیرن که در این بازی قرار بگیرن. و من میخوام در مورد این پروسه صحبت کنم که خودش یک بحثی در شناخت و معرفی سانسور. سلام، من رکسانا حمیدی هستم. در کانال نوشتن و شکستن سعی میکنم از مباحثی بگم که شاید کمتر در جای دیگه گفته شده و سعی میکنم که به نکاتی توجه شما رو جلب بکنم که از دید من شاید مهم هست و فعلا در شرایط حاضر خیلی به اون پرداخته نمیشه، چون بحران‌هایی که امروز ما باهاش روبرو هستیم بحران‌های به قول معروف در خط اول و خط جلو جبهه قرار داره، گویی در این جبهه انقلابی که ما درش هستیم. اما خیلی از مباحث در همین دوران، در همین بحبوحی که اینقدر میتونه همه چیز حساس و مهم باشه، همین هم میتونه مهم باشه. همین بحثی که من میخوام مطرح بکنم و ظاهراً به نظر میاد که خیلی شاید اولویت نداشته باشه. ببینین، بحث چیزی مثل سانسور، ما همه اینو خیلی شنیدیم، نمونه هاشو تو زندگی خودمون دیدیم، در کار تخصصی خودمون دیدیم. فقط در امور کتاب و اینها نیست، در خیلی از حتی امور پزشکی و نمیدونم علمی و مهندسی و اینها هست، در رشته‌های مختلف، در کار ادارات هست، در همه اینها این سانسور وجود داره. حتی شما نگاه بکنید خیلی وقتا ما داریم در مورد سانسور در رسانه‌های بزرگ جهان داریم صحبت می‌کنیم. الان پروپاگاندای به اصطلاح خبری که داریم نگاه میکنیم، در کارتل‌های بزرگ خبری که چگونه خبرهایی سانسور میشن، به محاق میرن، کنار زده میشن و خبرهای دیگری که شاید انقدر ارزش خبری نداشتن اینها بزرگ شدن و همه اینها بازی قدرته. حالا یه وقتی در بازی سیاسی و بازی جهانی این مسائل مطرح میشه، یه وقتی در امور جزئی و اولیه زندگی ما، در هنر و ادبیات این اتفاق میفته. در هیچ کجای جهان در کتاب، در هنر، در نقاشی سانسور رخ نمیده. آواز، شما نگاه کنین در ایران زنان ممنوعیت خواندن داشتن، آواز خوندن داشتن، خب این خودش سانسوره دیگه. یا حتی نشون دادن ساز در رسانه، خب اینا همه سانسوره. اما من میخوام به یه بعد دیگهش بپردازم که بیشتر به نظرم کار میکنه و امروز بهش احتیاج داریم و اون سانسوریه که اجازه نمیده افراد به اون اندازه‌ای که لازمه، نیاز دارن از اطلاعات، از دانش برای تفکر برخوردار باشن. یعنی کم کردن، به محاق بردن صداهای مختلف برای اینکه یه صدا شنیده نشه، یک صحبت دیده نشه. حتی شما نگاه بکنین، ما در دورانی زندگی میکنیم که میگیم یک حکومت خودکامه، تمامیت خواه، حکومتی که به امور جزئی و خصوصی زندگی آدم ها هم کار داره، به عقایدشون، به نحوه زندگیشون، لایف استایلشون، به مسائل جنسیشون، به همه چیزشون کار داره و برای اونها حد و مرز تعیین میکنه و میتونه روی همه امور زندگیشون دست بذاره و از همه چیزهایی که عادی به نظر میان اونها رو به پای مرگ بکشونه. امروز ما داریم میبینیم که چه اتفاقی داره میفته. افرادی رو که عادی تو خیابون میگیرن برای ترسوندن دیگران، اینها رو اعدام میکنن به خاطر اینکه در واقع بقیه سر و صداشون بخوابه یا بترسن، جامعه وحشت کنه، همونطوری که تا حالا این کارها جواب میداده و اثر داشته. ببینید، ما زمانی که داریم در مورد سانسور در فرهنگ صحبت میکنیم به این معنیه که یک حکومت تمامیت‌خواه، یک حکومت توتالیتر اجازه نمیده که افراد به تمام اون چیزهایی که باید وجود داشته باشه
دسترسی داشته باشن و بتونن از همه اون چیزها استفاده بکنن. حالا من مثالش رو توی ادبیات میزنم، توی مثلا رمان میزنم. ببینین ما وقتی میگیم سانسور فقط در امور مثلا یا مفاهیمی که مربوط به سیاست نیست، فقط مربوط به مذهب نیست، فقط مربوط به مسائل اروتیک و اینها هست نیست. یعنی ما وقتی که میگیم سانسور در ادبیات رخ میده، به این معنی نیستش که فقط یه پاراگراف که مربوط به یک صحنه معاشقه هستش حذف میشه، بلکه سانسور به این معناست که در تمام اون کتاب ردیابی میشه که اون نویسنده چه چیزی رو میخواد بگه. آیا ضد قدرت داره حرف میزنه در لایه‌های پنهان؟ آیا داره نوعی زندگی سکولار و آزاد دنیوی رو ترویج میکنه و آدم‌ها یک زندگی که هر کسی میتونه مختار باشه توش عقاید دینیش رو بیاره در عرصه اجتماع، و یا اصلا آدم دینداری نیست و مسئله‌ای که داره با جهان، دیالوگایی که داره، اصلا میخواد سنت رو نقد بکنه، ساختار تربیت رو نقد بکنه، میخواد در مورد بحث مرد سالاری بنویسه، میخواد در مورد حقوق زنان اشاره‌ای بکنه. یعنی همه این اموری هستن که به نظر میاد اصلا خیلی مهم نیست و به اصطلاح نه بحث به اون شکل بخوایم بگیم مثلا پرداختن به سیاست، پرداختن به دینه، به یک امور فرعی، حتی به زبان بی زبانی اگه بخواد اشاره بشه، اینها مورد سانسور قرار میگیرن. من یه رمانی نوشتم و در اون یک شرکت رو نشون دادم که افراد رو دائما در حال گزینش و بازجویی و اینا نشون میدن و اسم اون شرکت در واقع اداره هست. در ادبیات عادی من باید اسم اداره رو استفاده میکردم، همونطور که کافکا میاد از مثلا ادارات یاد میکنه. ولی خب اگر ما در ایران مثلا این کلمه اداره رو بیایم استفاده کنیم به جای شرکت، در واقع سانسور بزرگی به کار میخوره و این در واقع کار رو خراب میکنه یا غیر قابل چاپش میکنه. خب من میتونم مثلا شرکت رو استفاده کنم که ما شرکت به این معنی شرکت گاز، شرکت نفت، اینها رو هم داریم. یعنی اونها هم بار دولتی دارن، بار خصوصی که ندارن. خب پس من میتونم شاید در اینجا این کار رو انجام بدم. اما من شاید توی این رمان میخوام نوعی شخصیت گمگشته رو نشون بدم که این آدم در زندگیش با مسائل مختلفی درگیره، سر و کار داره و چالش‌های زیادی تو زندگیش هست و شاید نیاز به این دارم که این آدم رو در جاهای مختلفی نشون بدم. ولی اگر من بیام وارد یه سری مباحث بشم، این مباحث که میتونه برای مخاطبای زیادی مشابه باشه، اونها هم باعث بشه فکر بکنن، اونها هم باعث بشه که این چالش ها رو از صدای دیگه، از زاویه دیگری بشنون، ببینن و باهاش هم فکری بکنن، از اون چالش به چالش های خودشون نقب بزنن. این کاریه که تفکر داره توش اتفاق میفته. مثلا با رمان، خب شما وقتی رمان رو سانسور میکنید، وقتی رمان رو، اون چالش ها، اون مسائل اجتماعیش رو ازش بر میدارید و میگید که این رمان باید فقط بره تو زاویه های مثلا فرعی زندگی، بیاد فقط مسئله امور عادی، همون چیزی که میبینید و بنویسه، یا ببره اون داستان رو انقدر توی لایه های استعاری که شما نتونید اصلا کار انقدر به اصطلاح بی مکانی بشه، بی زمانی بشه که میتونه به آینده جهان، به گذشته جهان ربط پیدا بکنه. این تحقق اون واقعیت هایی که ما میخوایم تو زندگیمون با هم در میون بذاریم، میخواد هنر میخواد اون رو نشون بده، ادبیات میخواد اون رو روایت بکنه، خب اتفاق نمیفته. اینجا سانسور اتفاق افتاده. یعنی سانسور کاری رو که انجام داده قطع کردن رابطه حافظه جمعیه.
حافظه جمعی آدم ها با سانسور قطع میشه. همون چیزی که ما امروز مثلا داریم میگیم با اصطلاح انسداد بین حافظه، انسداد حافظه جمعی، انسداد حافظه اجتماعی داره رخ میده. وقتی که ما مثلا حافظ میخونیم، وقتی که در مورد واعظ و زاهد و اینها صحبت میکنه که میرن در خلوت آن کار دیگر میکنن، وقتی که حافظ صحبت از شراب خانگی میکنه، وقتی صحبت از حد زدن به خاطر خوردن شراب و اینها میکنه، می مغانه، شراب خانگی، وقتی که صحبت از آدمای مزور میکنه، ما اینا رو میشناسیم، اینا برای ما آشناست. خب شما فکر کنید ما وقتی که حافظ رو میخونیم در تاریخ خودمون انگار برمیگردیم و نگاه میکنیم، گویی ما یک پلی میزنیم به جهانی که ما خودمون رو اونجا پیدا میکنیم و این به ما کمک میکنه که حافظ رو به عنوان یک شاعر دنیوی که نگاه میکنیم، وقتی به آثارش توجه میکنیم شوکه میشیم. کار فرهنگ و ادبیات اینه که بیاد اینو برای ما باز کنه، بیاد بحث رو به صورت یک بحث علوم انسانی، به صورت یک بحث نقد ادبی، به عنوان یک کار انسان شناسی، مسائل اجتماعی، این رو در سطح وسیع باز کنه، منتشر کنه. اما سانسور اجازه چاپ این نوع نگاه ها، تفسیر این نوع نگاه ها رو نمیده و اینجاست که حافظ برای ما میره گوشه تاقچه و حافظ برای مثلا تفعول، برای خوندن، برای آرامش گرفتن یا حتی برای لذت بردن از زیبایی های هنری اون یا همدلی هایی که بهش احتیاج داریم، اتفاق میفته که مثلا ما بریم فقط به این مناسبت سراغ حافظ میریم، به این مناسبت نمیریم که خودمون رو در تاریخ گذشتمون سرچ کنیم که ما کی بودیم، ما در چه دورانهایی، چه تجربه های زیسته ای رو پشت سر گذاشتیم به امروز رسیدیم. چرا ما تکرار میکنیم اشتباهاتمون رو؟ چرا ما در هر دوره‌ای که میگذره نگاه که میکنیم میگیم خب مثلا اون گذشته بوده، اونا با شتر مثلا یا از سفر میرفتن، ما با هواپیما میریم، با قطار میریم، در 2 روز از این ور کره خاک میریم اون ور. اینها میخواستن از این ور ایران مثلا برن اون طرف، میخواستن برن بغداد، میخواستن یه شهر دیگه برن، باید 6 ماه تو راه میبودن. ما اینها رو متوجه میشیم، ولی اینو متوجه نمیشیم که ما به لحاظ ایرانی در جای قرار داریم که حافظ داره اون رو به ما افشا میکنه. خب این کار ادبیاته، ادبیات کهن این کار رو انجام داده، اما سانسور اجازه نمیده که فهم ما از حافظ به صورت یک فهم منتقدانه، جامعه شناسانه، انسان شناسانه، هنری، ادبی به شکل‌های دیگری اتفاق بیفته. میایم تفسیر میکنیم حافظ چی گفته، چی میخواسته بگه، نمیایم اون ساختار و شالوده رو بشکنیم، از دلش یک روحی رو در بیاریم که به ما کمک میکنه، به ما خدمت میکنه. خب توی رمان به شکل قالب امروزی ادبیات همین اتفاق داره میفته که شما وقتی که مثلا یه رمان از آلبر کامو میخونید، از مثلا آمریکای جنوبی میخونید، از اروپا و یا آسیای دور میخونید، از هر جایی که شما رمانی رو میخونید، ابتدا با مسائلی که انسانهای اون دوره در اون مقطع در اون جغرافیا باهاش مواجه هستن شما رو برو میشید. جنگ جهانی دوم رو میبینید، یک فرهنگ سامورایی رو توش میبینید، یک به اصطلاح روحیه جادوگری توش میبینید، زندگی های مردم فقیر و در واقع گرسنه رو میبینید، اون مناسبات و روابط کشاورزا با ارباباشون رو میبینید و یا زندگی کارمندها رو میبینید و
نوعی دلزدگی و ناامیدی، همه اینها رو ما توی تاریخ و جغرافیا میتونیم درک بکنیم. یعنی اینا به ما یک چیزی رو نشون میدن که کجا چه اتفاقی افتاده. حالا یه بخشش از واقعیت‌های روزمره و تاریخی هست و یه بخش دیگرش رو به اصطلاح نویسنده در یک پازلی چیده کنار هم. شخصیت‌هاش رو ساخته، ماجراها رو ساخته، بحران‌ها رو ساخته، راه حل‌ها رو پیدا کرده و کشف اون ابعادی از وجود انسان رو در آورده اونجا گذاشته. در آثار کسی مثل داستایوفسکی شما اون فراز و فرودها، اون چالش‌های روحی روانی انسان رو می‌بینید، روان انسان رو می‌بینید. و همینطور هست که خب ما وقتی که آثار توی ادبیات خودمون مثلا آثار هدایت رو میخونیم، بسیاری از اون دردها، دغدغه‌هایی که ما داریم اونجا هم میبینیم، پیدا میکنیم. اونجا هم اون به اصطلاح سلطه خرافات رو در فرهنگ خودمون میبینیم و این کاریه که ادبیات میکنه. ادبیات از این به اصطلاح مقطعی که ما در انسداد حافظه جمعی گیر میکنیم به ما کمک میکنه که ما بتونیم به هویت‌های مشترک خودمون برگردیم، به اون شناخت‌های آشنا برگردیم، هویت خودمون رو بازتعریف بکنیم و از این چاله‌هایی که درش میافتیم احساس تنهایی میکنیم، احساس به اصطلاح گمشدگی در تاریخ میکنیم، احساس ناامیدی میکنیم. اینها ما رو بیرون میاره، به ما کمک میکنه که اشتباهات گذشته رو تکرار نکنیم. سانسور در این مسیر اینجا کار میکنه. سانسور این کار رو انجام میده که خیلی هم مهم نیست شما برگردید به گذشته نگاه کنید. میگه که همین چیزی رو که داری نگاه میکنی و ببین. شما مثلا سینما رو من مثال بزنم، در این 2-3 دهه اخیر فیلم هایی که ساخته شده برای این بوده که به ما بگه آره فقر هست اما راهی براش وجود نداره، جنایت هست اما راهی براش وجود نداره. و شما نگاه بکنید خیلی از این فیلم ها نشون میدن که نیروهای حکومتی، قدرت، اینها آدم میکشن، سپاه مثلا امنیتی طرف با یک زنی یک رابطه‌ای داره، اون زن رو میکشه و مثلا فقر زیادی هست، حکومتی ها چی کار میکنن؟ آدم ها خشمگینن. یک روایتیه که ما رو سردرگمتر میکنه، ما رو گیجتر و خسته تر میکنه، گویی انرژی ما رو میبره. این سانسوره که میخواد این رو نشون بده. آیا فقط همینه؟ اما در تمام فیلم هایی که در سینمای ما در این 2-3 دهه ساخته شده، حالا من کار ندارم حتی اونایی هم که میان خارج کشور جایزه میگیرن، چه نوع روایتی از انسان ایرانی شما در این مشاهده میکنید؟ این کار سانسوره. و اینطور نیستش که سانسور فقط توی ارشاد اتفاق بیفته. بسیاری از ناشران خودشون از اول کار رو که میبینن مثلا قبول نمیکنن، چون میدونن با اون ایده هایی که توی ارشاد هست در داخل کشور همخوانی نداره، چاپ نمیکنن. در خارج کشور بسیاری از کسانی که در رأس کار هنری هستن نگاه به یک تفکر و بار سیاسی میکنن که منافع خودشون رو تأمین میکنه و نگاه به یک ایده و خط فکری یک اثر میکنن، آیا همخوانی باشون داره یا نداره و اون رو چاپ میکنن یا نمیکنن، اجازه مثلا اون کار رو اجازه انتشار بهش میدن. حالا میتونه سینمایی باشه، میتونه کتاب باشه، میتونه تو شاخه‌های مختلف اتفاق بیفته. این اون سانسوریه که من دارم ازش به عنوان انسداد حافظه جمعی ازش یاد میکنم. یعنی به ما اجازه نمیده که خیلی چیزها رو به شکل واقعی اون متوجه بشیم. خیلی ها ممکنه بگن خب امروز رسانه‌های جمعی، سوشال مدیا داره فعالیت میکنه، وجود داره. واقعا هم همینطوره. همین یوتیوب که وجود داره اجازه میده به افراد مستقل که وارد باندها و فانتها و بازی‌های مختلفی نشدن، نمیتونن وارد اینها بشن، اجازه میده که کار بکنن، صدا داشته باشن. حتی اگه صدا در بین پروپاگاندا و اون تبلیغات
حکومتی، تبلیغات فاندها و اینها گم بشه اون صدا. اصلا این اهمیت نداره که شما چقدر مخاطب دارید. مهم اینه که این حرف زده بشه. مهم اینه که این صداها باز بشه، مطرح بشه. فقط ما نباید به این فکر کنیم که اگر ما مخاطب نداریم، اگر ما پول نداریم که بتونیم یک به اصطلاح رسانه‌ای رو بر خودمون پول هزینه کنیم، خرج کنیم، حالا به هر شکلی اون رو تقویت کنیم. خب این واقعیت دیگه داریم ما میبینیم که فقط کسایی که حرف حسابی دارن که مطرح نمیشن. خیلی از کسانی که دارن مطرح میشن از حمایت‌های بسیار قوی برخوردارن که تقویت میشن. اما وظیفه ما علیه سانسور اینه که اون صداهای تنها، اون حقیقت‌ها رو بازنشر بدیم، بگیم. کار ما اینه که حتی اگر یک مخاطب وجود داره حرفمون رو بزنیم. حرفی رو که سالهای سال چه در ایران چه در خارج از کشور صداها محدود شده و در واقع آثار ناقص شده به گوش رسیده، نباید کوتاه بیایم و باید این حرفا رو بزنیم. و امروز من این رو خواستم در اینجا مطرح بکنم که سانسور کاری که داره انجام میده در راستای بی صدا کردن میلیون ها آدمیه که اینها هر وقت که حرف میزنند، هر وقت که تلاشی میکنند، با خشنترین شیوه صداشون بریده میشه، خواسته هاشون خاموش میشه. ولی کسانی که در کار فرهنگ، هنر، ادبیات هستن رسالتی به عهده دارن که صدای کسانی باشن که از اون جنس هستن، اون صداهایی که خاموشن، صداهایی که خودشون رو برای منافعشون در خدمت قدرت قرار نمیدن. و اینه که به نظر من مهمه که ما علیه سانسور حرف بزنیم، کار بکنیم، اون رو معرفی بکنیم، سازوکارش رو افشا بکنیم. من در این ویدیو در مورد سانسور صحبت کردم و قصد دارم که از این پس باز هم در مورد سانسور حرف بزنم، به خصوص این که قصد دارم با دوستان دیگه، با کسانی که در فرهنگ، هنر، ادبیات، موسیقی هستن و تجربه سانسور رو دارن، فهم از سانسور دارن که به ما کمک میکنه از زوایای مختلف این سانسور رو شناسایی بکنیم. میخوام با اونها برنامه بذارم، گفتگو بکنم. لطفاً این کانال رو حمایت کنید، کمک کنید که صداهای مستقل تقویت بشن، به هم برسه، لایک بکنید که دیگران هم از این ویدیو بتونن استفاده بکنن و پیشنهاد کنید این ویدیوها رو به دست کسانی برسه که اونها هم صداشون خاموش شده و در واقع در تنهایی و ناامیدی خودشون در خلوت کار میکنن، ولی در واقع ما به شبکه‌های نیاز داریم که افراد مستقل رو به هم پیوند بده.